یعنی من که فکر نکنم کسی تیزی دنیا پیدا بشه که این نون خامه یار خوش نداشته باشه. شما سی کنین دیگه ایشتو چیزاییه. 200 میلی لیتر آب میریزیم به یک مایتابه، بزو 50 گرم مسکه اضافه میکنیم. بعد از اینکه مسکه او شد بزو 150 گرم آرد اضافه میکنیم و اونا رو خوب شور میدیم. شعله اجاق شما کم باشه که خمیر نسوزه. بعد از اینکه این رقم شد اورت یک ظرف میریزیم میگذاریم یخشه. بعد از یخ شده بزو 3 تا تخم مرغ اضافه میکنیم و خط میکسر برقی خوب شور میدیم. تخم مرغ هم دونه دونه اضافه میکنیم. این مواد مگر خوب میکس کنیم. بعد از اون 1 پاکت وانیل اضافه میکنیم و 1 قاشق چایخوری بیکینگ پودر و بازم خوب اینا رو میکس میکنیم تا که خمیر ما ایتو چسبندق بشه. این خیلی مهمه که خمیر این رقم باشه. من اینجی از یک ماسوره آهنی استفاده کردم. البته استفاده کردن از این ماسوره دل بخواهیه. من از خاطر که خوش داشتم نون خامه‌ایام شکلشو بی‌تر باشه از اون خاطر از ماسوره استفاده کردم. اگه نداشتین میتونین سرم و شنبارم ببرین و همون رقم استفاده کنین. مسینی داشر چرب کردم. بعد از همی رقم که تصویر میبینین شیرینیار بچیندم. داشرم 10 دقیقه جلوتر روشن کردم و اونا رو به مدت 30 الی 35 دقیقه داش گذاشتم تا که این رقم سرخ شه. بعد از اینکه شیرینی‌ها ما یخ شد همی رقم که تصویر میبینین اور خط خامه پر میکنیم. بعد از این نون خامه یار میتونین ته ظرف دلخواه خوب بچینین. اگه سب کرده میتونستین که 1 ساعت بذارین ته یخچال. اگه نمیتونستین که همودم نوش جان کنین.